بسم الله الرحمن الرحیم. به نام و یاد خدا. درس امروزی خود را در ادامه درس گذشته آغاز نیم. درس امروزی ما یک موضوع تحت عنوان لایف سرچ هستند که ما چه قسمی سرچ های خود را اولا یک حالا لایف سرچ کنیم به صورت زنده، که مثلا زمانی که ای را بزنیم تمامی پروداکت هایی که در داخلش ای موجود هستن بیاین. ما در قدم اولین کاری که انجام میدیم یک فانکشن را تعریف کنیم. یک فانکشن تعریف کنیم و این فانکشن خود را نامشم میگذارم به نام search product یا products میگذارم و این فانکشن ما از نوع non parameterized فانکشن هستن. در قدم اول یک واریبل را از نوع search text در اینجا انتخاب کنیم. میگم که search text در اینجا البته یک چیز دیگر یادتان باشن که در داخل از هم ما یک موضوعی را داریم به نام search input هستن. یعنی برین بررسی کنین هر اینپوتی که در اینجا آمدن. چی اینپوت دات ولیو، یعنی قیمت، هر قیمتی که در اینجا آمدن. اولین چیزی که در اینجا مهم هستن چی هستن؟ احتمال دارن یک نفر با کپیتال لیتر و یک نفر دیگر با اسمال لیتر در اینجا چی کار کنن؟ امو متن را یا امو تکست تایپ کنن. تو در اینجا میگذارم لوور که یک بخشی هستن تحت عنوان لوور کیس که وظیفه از این بخش چی هستن؟ وظیفه از این بخش ای هستن که هر اینپوت، هر دیتایی را که در داخل سرچ باکس شما درج کنین اینمیر تغییر بدن، تبدیل کنن در چی؟ در لوور کیس. و بعدا چیکار کنن در اینجا؟ ای از این بخش شد و قسمت بعدی که متد هستن تحت نام تریم هستن. تریم وظیفه چی هستن؟ وظیفه چی هستن که قطع کنن، از ابتدا و انتها بریش بزنن. و وظیفه تریمی هستن کسایی که در ابتدای اسپیس میگذارن، کسایی که در انتهای اسپیس میگذارن اونها رو ایگنور کنن. به این ترتیب یک واریبل همچون بخش رو تعریف کردیم. قسمت بعدی به نام یک واریبل دیگر را به نام فیلتر، حالا پروداکت، حالا فیلترد میگذارم، فیلتر پروداکتس. به این ترتیب این نام واریبل ما هستن و اینجا هم یک گزینه تحت عنوان پروداکتس ما یک واریبل داشتیم دات و حالا در این قسمت دات فیلتر پروداکتس در اینجا هم اضافه نیم. البته شما فیلتر پروداکتس نگذارین چون فیلتر پروداکتس در اینجا نام واریبل هستن. شما تنها میگذارین که فیلتر، یعنی برای ما فیلتر کنن. خب چی رو فیلتر کنن؟ اینی فانکشن مورد نظر ما که در اینجا هستن. و کدام فانکشن از نوع پارامترایز هستن که یک پروداکت در داخل زیاد اد شوند. این پروداکت کدام پروداکت هستن؟ در قسمت بالایی ما دیروز تعریف کردیم. در قسمت بالایی این پروداکت هستن که در اینجا ما قیمت برش دادیم به این ترتیب. و این پروداکت ما دقیقاً همون قیمت هایی میاین که ما بعدا در اونجا در قسمت اینپوت خود تایپ میکنیم به این شکل. خب در اینجا ما میایم اولین کار را انجام میدیم، یعنی اولین گزینه را در اینجا تعریف کنیم. این تعریف چی قسمی هستن؟ یک واریبل را تعریف کنیم در اینجا به نام مچ. حالا مچ is case، یعنی در صورتی که یا مچ کیس نمیگذارم، مچ سرچ میگذارم به این ترتیب. سرچ میگذارم حالا معنادار باشه یک مقداری. سرچ در صورت، حالا نام واریبل ما هستن، در صورتی که چی شد؟ برن روی پروداکت نیم دات نیم که ما دیروز تعریف کردیم، یعنی در داخل نام ها بگردن در صورتی که هر آن چیزی که ما سرچ کرده بودیم با این مقایسه کنن که اگر با این درست بودن در اینجا چی اتفاق افتن؟ این را در لوور کیس تبدیل کنن دوباره تو لوور کیس، بعد حروف خرد تبدیل کنن در اینجا. زمانی که به حروف خرد تبدیل کردن باز در اینجا هر آن چون متد هستن در اینجا یک متد برش میگذاریم و بعدا دوباره میگم که includes، گزینه تحت نام includes دوباره در اینجا اضافه کنیم که شامل چی باشن؟ شامل سرچ تکست که ما در اونجا مانده بودیم. سرچ تکست یعنی سرچ تکست هر آن چیزی که در اینجا باشن در صورتی که شبیه چی بودن؟ شبیه نام مورد نظر بودن، برای ما اونمو رو پیدایش کنیم. حالا سرچ تکست در ببخشید این اشتباه نوشتم از اینجا بعد از includes، زمانی که includes، آره درست هستن ببخشید من
در اینجا، یعنی سرچ تکس مورد نظر ما در داخل از گزینه آمدن و سرچ کنن. ای از ای. حالا قسمت بعدی یا بخش بعدی که در اینجا هستن، دوباره بخش کاتگوری رو هم در اینجا مد نظر میگیریم و این کاتگوری ما کدام هستن؟ به نام آل کاتگوری، یا مثلا ما کاتگوری های مختلف داریم. در اینجا یک وریبل دیگر دوباره تعریف کنیم تحت نام حالا مچ. این بار مچ از کاتگوری میگذارم، این مساوی قرار میدم، یعنی یک وریبل هستن. میگیم که select category selected category مساوی به all شوند، یعنی از لحاظ وریبل به همین ترتیب مساوی. اور دو پایپلاین که در اینجا میگذارین در این وظیفه چی هستن؟ به نام اور هستن، یا مساوی به چی شوند؟ product category products dot category که ما در اینجا گزینه تحت عنوان کاتگوری داریم و مساوی حالا 3 بار مساوی بزنیم خوب تر هستن dot selected category شوند، یعنی ما کاتگوری که انتخاب کردیم به این ترتیب در اینجا شوند. این برای ما نشان بدن. درست هستن؟ این از بخش های هستن، این بخش سرچ ما شدن. حالا در انتها ما این میره دوباره باز کال کنیم کدام بخش های یک دیسپلی پروداکتس کال کنیم و در اینجا در داخل از فیلتر پروداکتس هم میگذاریم، یعنی هر آن چیزی که در اینجا آمدن در داخل فیلتر پروداکتس بیاین و در عین حال در پروداکتس ها نشان بدن. این کدام بخش بودن؟ وریبلی که در قسمت چی فانکشنی که در بالا تعریف کردیم، یعنی در لیستی از همون فانکشن ها برای ما نشان میدن. خب در این از بخش چی شدن؟ از قسمت گزینه تحت نام سرچ بودن که در اینجا شدن. ما یک بار بیایم در اینجا به صورت لایو یک بار همین بخش رو باز کنیم، اما قسمت بخش HTML ما میایم و روی HTML راست کلیک و لایو سرور را در اینجا کلیک کنیم ببینیم که به چه صورت هست. خب در این قسمت بخش انتهایی یا البته فایل در قدم اول فایل ما رن شدن اجرا شدن ولی کدام اکشنی را در اینجا انجام نمیدن برای ما. شما چی کارنین؟ در اینجا در قسمت کد مورد نظر خود میایین و بعد از این یک قسمت دیگر را اضافه کنین. میگوین که هر آن چیزی که در اینجا پیدا کرده فیلتر کرده تمام عملیش درست شدن دوباره ریترن کو برای ما. چی رو ریترن کنن در اینجا؟ امی مچز کاتگوری رو برای ما اولا سرچ شود، فرق ندارن گرچند شما مد نظر بگیرین سرچ یا کاتگوری اند و بر اساس بمی سمبل استفاده میشن اند، درست هستن؟ و مچ کاتگوری را این هر دو رو برای ما ریترن کو برگردان. هر آن چیزی که هر اتفاقی که افتادن انمی دو بخش برای ما برگردان. ببینین که حالا در اینجا هر بخش را که در اینجا می نویسیم البته در حال حاضر روی سرچ کلیک کنیم باید همون بخش برگردانه، ولی در حال حاضر ما چون روی بتن سرچ کدام چیز را کار نکردیم در اینجا برای ما نمیاین کدام گزینه را درج نمونه، یعنی کار نمیدن. لذا حالا میاین در بخش بعدی، بخش خود اینپوت ما که اینپوت چی قیمت را در داخل خود بگیرن و در عین حال ما یک چی رو داریم در اینجا، ما فانکشن را کال کردیم دیگه، در اینجا فانکشن را نوشتیم این در اینجا، ولی این فانکشن را چون به خاطر از اینکه تا هنوز هیچ کالی نکردیم هیچ صدا نزدیم به او خاطر فانکشن ها تا زمانی که صدا نکردین رن یا اجرا نمیشن به همین ترتیب. لذا ما در اینجا از این حالت از داخل از این میبراییم، در این قسمت میاییم یک بخش را یا یک سرچ را در اینجا میگیم که اگر یادتان مانده باشن ما برای اینپوت های خود در اینجا قسمت بالاییم که دوست شما گفتن که همین اینپوت سرچ در اینجا چی هستن؟ سرچ اینپوت یک وریبل هستن که در قسمت اولی اینجا تعریف کردیم. ما میگیم زمانی که هر عملی یا هر اکشنی که روی زمین سرچ کدام خانه این خانه انجام شد اینمی فانکشن مورد نظر ما اجرا کو. حالا چه قسمی کار را انجام بدیم؟ میایم ابتدا نام وریبل خود مشخصیم، بعدا میگیم که دات add event listener. در قسمت add event listener ما چند گزینه رو خوانده بودیم اگر یادتان مانده باشن. یک گزینه کلیک در صورتی که کلیک شد این اتفاق انجام بده. دو گزینه change اگر در صورتی که حالا ماوس این بود ماوس اوت بود در صورتی که ماوس وارد شدن ماوس براین به مو ترتیب یک اکشن انجام بده. حالا چی کار کنیم؟ در اینجا یک گزینه تحت نام اینپوت بودن یادتان هستن دیگه، یعنی در صورتی که یک چیزی
در داخل از این اینپوت شدن، یعنی آمدن. خب شما بیاین اینی فانکشن را اجرا کنین. کدام فانکشن؟ و ایونت هم داشته باشه. حالا شما میتونین ای بگذارین یا ایونت بگذارین در اینجا، فرق ندارن، این دیگه اختیاری هستن. خب اینی رو اجرا کنین. این چی هستن؟ اولا خب ما در اینجا با اساس کامه باید جدایش کنم. در این قسمت میایم میگم که این فانکشن ما رو اجرا، کارش رو انجام بده. چی کار کنن؟ اولا خب شما میتونین که به صورت چی خطایش رو اول بگیرین، بگوین که console.log به همین ترتیب ما میایم console.log یک لاگ ازش میگیرم که ببینیم که در اینجا چی اتفاق افتاد. خب من میایم در اینجا میگذارم که حالا input value، خب input value ما بعداً بر اساس خودی امو event dot حالا target که یک متد dot value، یعنی یک قیمت را برای ما برگردانده میشه. خب حالا ما در اینجا همچون کار را انجام دادیم. ما میخوایم ریزالتش هم ببینیم. حالا چی کار میگیم که search، که در قسمت بالایی به نام search input ما یک چی تعریف کنیم؟ search product. اگر اشتباه نکنم در قسمت بالایی اینجا اینمی فانکشن را ما چیکار کردیم؟ نوشتیم. این ما میایم در داخل از این میگیم زمانی که همچون اتفاقی افتاد شما اول برین بررسی کنین در قسمت کانسول، اگر خطا داشتن خطایش برای ما نشان میده، در غیر از اون صورت مستقیما اونمو پروداکت را برای ما نشان بدن. خب ما میایم یک بار در اینجا می نویسیم که دی در اینجا تا به حال در اینجا تا هنوز نآوردن. مثلا دل را در اینجا بنویسم باید قاعدتا بیارن و چون روی بٹن نیه، روی زیر راست کلیک نیم یک بار ببینیم که در قسمت چی، در قسمت بخش خود کانسول ما چی نوشتن. در اینجا من مطمئن هستم که خطاهای زیاد را شاید گرفته باشن. در اینجا در قسمت کانسول که بیایم ببینید خطاها خیلی زیاد هستن. در لاین 200 چند 227 227 در اینجا یک مشکل دارن. در اینجا گفتن که product is not defined، تعریف نشدن این چیز. ما بریم که product در اصل در کدام قسمت هستن. در لاین چند گفتن در اینجا برای ما 261 272 در اینجا گزینه های مختلف. در اینجا حالا این خطاها را یکی از دلیل کانسول هم اینمی هستن که برای شما مشخص کنن که چی مشکل هستن، چی اتفاق افتادن. لذا در اینجا ما میایم خطاها رو بررسی کنیم که 271 بودن یکیش، که در اینجا ما فکر کنیم که 202 یک بار در قسمت چی مجددا بیایم 261 در 261 ما همچون گزینه را تحت عنوان پروداکتس در اینجا مشخص کردیم. اما این پروداکتس ما باید از قسمت چی بیاین دیگه؟ این در قسمت پروداکت ها ما داریم یک گزینه تحت عنوان پروداکت رو داریم. اما در اینجا ببینیم که چی میستیک شدن. خب ما این بخش یک بار به نام فیلتر پروداکت ماندیم در اینجا. خب ببینید در اینجا پیش ما گدوچ به نام پروداکتس هستن دیگه. اینجا خودش این پروداکتس از کجا آمدن؟ از نام چی؟ نام پروداکت های ما در اینجا بودن، یعنی از داخل ازی بیار. در اینجا ما یک بار مجددا در اینجا بیایم و یک نام را در اینجا سرچ کنم به این ترتیب، باز در اینجا خطا میدن. البته این بار یک خطا هستن. در اینجا هم گفتن که حالا ریفرنس ایرور هستن در لاین 161 باش. ببینیم که در اینجا وظیفهش not defined، اونجا product is not defined، تا و هنوز product نشناختن، یعنی پیدا نشدن. ببینیم که حالا در اینجا مشکل دیگری که از product هستن در اینجا چی هستن. ببینیم که حالا در قسمت کد ها معمولا دیگه زمانی که شما در قسمت بخشای عملی بیاین همچون خطاها بیشتر و بیشتر میشن، یعنی نگران از این نباشین. مخصوصا در بخشای منطقی و امثال از اونا در اونجا خطاها هم زیاد میشن و در عین حال قسمت بالایی را اگر متوجه شین در اینجا هم ما باید پروداکتس نوشته کنیم. در اینجا یعنی ما پروداکت نداریم به ترتیب پروداکتس فیلتر و پروداکتس نیم به ترتیب. در اینجا ما گزینه های تحت عنوان پروداکتس را باید در اینجا اضافه کنیم و پیش بریم که این دو گزینه ای که ما در اینجا مشخص کرده بودیم یک بخشی پروداکتس فیلتر بودن و در قسمت پایینی هم در داخل بخش نیم. البته بخش نیم رو باید پروداکت بگذارم چون از این خاطر پروداکت از اینجا میگیرم. یکیش درست است. ما یک بار دیگه مجددا بیایم در اینجا یک بخش رو مشخص کنیم. آره درست. در اینجا ببینین ما می نویسیم که دل.
همین که DEL ماندم دل را آوردن بدون از اینکه من انتر بزنم مثال از اونا. دوباره اگر ما بیایم در اینجا ایره پاک کنم، دوباره بیایم کدام یکی بخش رو سرچ کنم، مثلا HP سرچ میکنم در اینجا HP، دقیقاً امو بخش HP رو آوردن. این در اینجا کار ندارن که حالا این کپیتال لیتر هستن یا اسمال لیتر هستن، این به صورت آتو چی کار مونن در اسمال لیتر تبدیل مونن به این شکل. این بخش هم از قسمت بالایی تا زمانی که در داخل اینپوت همچون گزینه ای را شما داشته باشین، برای شما چی اتفاق میفتن؟ مثلا یک متن در داخل ازی باشن به این شکل برای شما میاین. خب اینی متن از کجا آمدن یا این متن از کجا آمدن؟ این متن در داخل کدهای CSS ما HTML ما نوشته بودیم که product not found و try another search keyword و در عین حال zero products found. و اینجا هم شما میتونید که یک بخش را یا یک گزینه را در اینجا اد کنید. خب ببینین امروز چی اتفاق افتاد. اولا یک فانکشنی را تعریف کردیم تحت عنوان search product و در داخل از او ما آمدیم یک واریبل را تعریف کردیم به نام search text. این واریبل هستن که ما تعریف کردیم و این search input این دقیقاً واریبل هستن که نامی اینی باکس هست در اینجا، نام از این باکس در اونجا هستن و قیمتش گفتیم اولا در لوور کیس تبدیل کنن و در عین حال از ابتدا و انتهایش در صورتی که فاصله بودن تریم کنن. در قسمت بعدی گزینه فیلتر را انجام دادیم، فیلتر پروداکتس، و در اینجا آمدیم چیکار کردیم؟ پروداکتس به خاطر چی ماندیم در اینجا؟ پروداکتس را به خاطر زی ماندیم که ما واریبل های به نام یک واریبل تعریف کردیم پروداکتس، در داخل از او آیدی داشتیم، نیم داشتیم، کاتگوری داشتیم. یعنی از داخل از او پروداکتس برن فیلتر کنن و پروداکت پیدا کنن. پروداکتس جمع هستن، تمامش ما نیاز نداریم ولی تکی تکی ما لازم داریم به این ترتیب و او رو بیاین مچ کنن، مچ سرچ، در صورتی که با چی؟ با بخشی که ما اینپوت کردیم. یعنی چی؟ یعنی بخشی که ما دیتا انتر کردیم در صورتی که با همدیگر مچ شدن، باز در اونجا چیکار کنن؟ نشان بدن. و همچنان بخش مچ کاتگوری، در کدام کاتگوری هستن؟ یک زمان اصلا شما مثلا نام کاتگوری رو میگیرین، کاتگوری مثلا آل که در اینجا به صورت پیشفرض در داخل آل قرار دادیم که بعدا ما بخشای کاتگوری رو تغییر میدیم. مثلا چی؟ مثلا در اینجا ما روی لپتاپ کلیک کنیم فقط لپتاپ بیاین، اسمارت فون کلیک کنیم فقط اسمارت فون نشان بدن و می ترتیب. لذا در اینجا در حال حاضر به می شکل پیش رفتیم و انتها گفتیم که ریترن کنن، اگر همچون چیزی بود برگشت برای ما یک چیزی رو نشان بدن، ولی تا هنوز مشخص نیستن که از کجا نشان بدیم. من در کجا نشان میدیم؟ در اصل میگم در داخل بخش که ما دیروز کار کردیم به نام دیسپلی پروداکتس در داخل از اون نشان بدیم. خب و اینجا وظیفه از این لاین کد ما این چی بودن که یک اکشن را روی زمین اینپوت تعریف کردیم، گفتیم اگر خطا داشتن خطایش را برای ما در قسمت کانسول نشان بدی، ولی اگر خطا نداشتن برای ما امی متد را اجرا کن. تا زمانی که کد شما خطا را پاس نکنن اجرا نمیشن، یعنی دقیقاً باید همچون خطایی را چی کار کنن؟ پاس کنن. در صورتی که خطا نداشت بعد از او پروداکت شما را در قسمت گزینه تحت عنوان پروداکت لیست ها در اینجا نشان میدن و شما میتونین که هر بخش را یا هر گزینه را، مثلا ما در اینجا F ماندیم یا مثلا دوباره دل میگذارم یا مثلا میگذارم اس اگر بگذارم در اینجا خیلی بخش های، حالا سونی میاین، سامسونگ میاین به این ترتیب گزینه های مختلف. حالا در اینجا هم شاید حالا اینی گزینه هم اس دارن به این ترتیب. حالا بین از اینا سرچ کنید که کدامش خیلی نزدیک هستن به این ترتیب. حالا اگر ما دوباره سونی بگذارم، اس او بگذارم در اینجا، باز دوباره در قسمت اینجا فقط پروداکت مربوط به سونی رو برای ما سرچ کردن و آوردن. فردا انشالله اگر احیانا چی شدن ما مستقیما در قسمت چی میایم؟ قسمت گزینه تحت نام اد کارت. زمانی که روی گزینه کلیک کنیم در اینجا عدد کاونت شون و در اینجا هم یک باکسی باش شون که در اینجا روی زو کار کنیم و پیش